نون ساکن یا تنوین در صوته که قبل از حروف حلقی ها، عین، حا، همزه، خا قرار بگیرند باید اظهار شده و آشکارا تلفظ بشوند، یعنی زبان کامله به محل حرف نون می چسبد و این حرف خود را ظاهر می سازد، مانند ینهون مثال است. ینهون نیست، ینهون است، صحیح است. من خسفنا نیست، من خسفنا هست، درست است. و اجر عظیم درست است و اجر عظیم نیست، صحیح نیست، درست این است. و اجر عظیم اظهار است و اجر عظیم و اجر عظیم نیست، دری اخفاء غنه نیست. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زبان فارسی دشوار است لیکن شیرین است.